سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه پاستا با سس آلفردو رو ببینیم. این پاستا بی نهایت خوشمزه و خوش از بو و خامه‌ایه و طرز تهیه‌اش خیلی راحت و سریع آماده میشه. مواد لازم: یک بسته پاستای 500 گرمی که از هر شکلی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین. فیله یا سینه مرغ 400 گرم، قارچ 400 گرم، 3 لیوان شیر همدمای محیط که بهتره از شیر پرچرب استفاده کنید. یک بسته خامه 200 گرمی همدمای محیط، کره 50 گرم، پنیر پارمزان 5 قاشق غذاخوری پر، یک عدد پیاز کوچیک یا نصف یک پیاز متوسط، 3 تا حبه سیر بزرگ، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری و نمک. خب برای شروع یک پیاز کوچیک یا نصف یک پیاز متوسط و نگینی ریز خورد میکنیم. سعی کنید تا جایی که میتونین پیاز رو ریز خورد کنین تا تو سس پاستا بهتر محو شه. از پیاز بیشتری هم استفاده نکنین و همچنین پیاز رو رنده نکنین. خب من پیاز رو خیلی ریز خوردش کردم. ببینیم مقدارش هم خیلی کمه. حالا سینه مرغ رو به صورت نواری برش میزنم. شما اگه دوست داشتین میتونین مکعبی هم خوردش کنین یا کوچیک‌تر برش بزنین. فقط سعی کنین که باریک برش بزنین تا سریع بپزه و زمان پخت زیادی لازم نداشته باشه. خب اینم از مرغ. حالا یه مایتا برمیزنم رو حرارت متوسط رو به بالا. حدوداً 2 قاشق روغن میریزم. 25 گرم کره اضافه میکنم و اجازه میدم کره آب شه. پیاز رو اضافه میکنم. و با روغن و کره کمی تفت میدم تا پیاز نرم و سبک شه. بهتره که همراه کره حتما از روغنم استفاده کنین که کره نسوزه. خب من پیاز رو تفت دادم و الان نرم شده. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم چون نمیخوام که پیازم رو سرخش کنم. حالا مرغ رو اضافه میکنم. و با پیاز و کره کمی مخلوطش میکنم. بهش 1 قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه هم اضافه میکنم. و اجازه میدم که آب مرغ کشیده شه و مرغ بپزه و در نهایت کمی طلایی شه. ببینید مرغ کمی آب میندازه و چون تیکاش باریک و کوچیکه سریع میپزه. میتونی حرارت رو کمتر کنین و بزنین با آبی که میندازه مرغا بپزن. خب الان مرغ پخته و آبش کشیده شده. من یه مقدار با کره و روغنم تفتش دادم تا کمی طلایی شه. حالا حرارت رو خاموش میکنم و مرغا رو جمع میکنم از ظرفم. داخل یه قابلمه بزرگ آب ریختم و گذاشتم جوش بیاد. بهش حدود 2.5 قاشق نمک اضافه میکنم. و پاستا رو میریزم داخل آب جوش و نمک. بعد اینکه پاستا رو ریختین کمی هم بزنین که به هم نچسبن. حالا اجازه میدم که پاستا بپزه و نرم شه. چون پاستا رو قرار نیست بذاریم دم بکشه، اجازه بدید در حدی بپزه که نرم شه و مغزش صفر نمونه. حدود 400 گرم قارچ داشتیم که ورقه برش میزنیم. سعی کنین خیلی نازک خوردش نکنین و ضخامتش کمتر از نیم سانت نباشه. خب اینم از قارچ. حالا 3 حبه سیر درشت و ریز خوردش میکنم. اگه دوست داشتین میتونین از سیر بیشتری هم استفاده کنین.
اما به نظر من 3 حب سیر درشت برای مقدار موادمون کافیه. سیر یه عطر و طعم خاصی به پاستا میده. پیشنهاد میکنم که کمتر از 3 حب سیر استفاده نکنیم و سیر رو به هیچ عنوان حذفش نکنیم. خب اینم از سیر که من خیلی ریز خوردش کردم. حالا ماهیتابه رو میذارم رو حرارت بالا، 2 قاشق روغن میریزم و 25 گرم کره رو اضافه میکنم و اجازه میدم کره آب شه. حالا قارچ رو اضافه میکنم و میذارم که با حرارت بالا بپزه و آبش کشته شه. بهتره که از حرارت بالا استفاده کنید تا کمتر آب بندازه. خب من قارچ رو تفت دادم و آبش کشته شد و یه مقدارم سرخش کردم. بهش سیر رو اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه تفتش میدم، چون سیر بیشتر از 30 ثانیه نیاز نداره که تفت بخوره. خب من سیر رو حدود 30 ثانیه تفتش دادم و الان حرارت رو خیلی کمتر و ملایم کردم. حالا خامه همدمای محیط رو اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم تا خامه کمی حرارت ببینه و باز شه. حواستون باشه که حتما شیر و خامه رو از یخچال خارج کنین تا به دمای محیط برسن و از شیر و خامه سرد استفاده نکنین، چون اگه خامه یا شیر سرد رو به ماهیتابه اضافه کنین میبره. ببینی الان خامه کاملا باز شده. یه لیوان شیر همدمای محیط رو اضافه میکنم و خوب با موادم مخلوط میکنم تا مطمئن شم خامه گوله گوله نمونه. حالا بقیه شیرم اضافه میکنم. پنیرم به سسمون اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. به سسم فلفل سیاه هم اضافه میکنم. میتونید نصف قاشق چایخوری نمکم بهش اضافه کنید. خب بعد اینکه سس داغ شد بهش مرغ اضافه میکنم و با موادم مخلوطش میکنم و اجازه میدم که رو حرارت بمونه تا زمانی که از کناره ها شروع کنه به غل زدن. من پاستارم آبکش کردم و قبل اینکه بریزمش تو آبکش حدود 1 استکان از آب پاستا رو برداشتم تا اگه حین پخت سسم صفر شد یا کم اومد ازش استفاده کنم. شما حتی میتونید به جای 1 لیوان از شیر آب پاستا رو استفاده کنید، چون اینم باعث میشه که سس پاستا خوشمزه تر و غلیظ‌تر شه. خب ببینی الان سس کمی غلیظ‌تر شد و داره غل میزنه از کناره ها. من پاستا رو کم کم بهش اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم. نگران زیاد بودن سسم نباشین، چون سریع جذب پاستا میشه و یکم که حرارت ببینه خامه یا غلیظ میشه. بعد اینکه کل پاستا رو اضافه کردین خوب با سس مخلوط کنین تا همه قسمت ها آغشته به سس بشن و سس به خورد پاستا بره. ببینید سس داره جذب پاستا میشه و غلیظ‌تر میشه رفته رفته. حالا در ظرف رو میذارم تا حدود 3-4 دقیقه رو حرارت ملایم بمونه تا سس غلیظ‌تر شد همه مواد به خورد هم برن. فقط حواستون باشه که اجازه ندین سس خیلی غلیظ شه و یه مقدار شل رقیق بردارین و تا داغه سروش کنین، چون سریع خودشو میگیره و یکم که سرشه سفت‌تر و غلیظ‌تر میشه. ببینی الان با اینکه از رو حرارت برداشتمش رفته رفته داره سفت‌تر و خامه‌ای تر میشه. ته ظرفم هم یه مقدار سس مونده، چون نذاشتم که زیاد رو حرارت بمونه و سسش خشک شه. ببینید چه سس غلیظ و خامه‌ای داره. این پاستا هم خوشمزه است و هم عطر و بوی بی‌نظیری داره. من یه مقدار پنیرم میریزم روش. امیدوارم شما هم این پاستا پنه با مرغ و سس آلفردوی خوشمزه و خامه‌ای درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.